باید احتیاط باشیم، برعکس در پهلوی مردم باشیم، مردم رو دیگرباری کنیم، مردم رو دست بگیریم، مردم خیرخواه مردم باشیم، خیرخواه شهروندان باشیم، با مردم باشیم، نه بس زیان و ضرری مردم. پروفسور روا هم در توجیه‌نامه خود برای خیرخواهی مردم که مبادا اگر خدا را شکر الحمدلله خدا امروز او را بخیر گرفته نشده است، مبادا اگر اومده باشدند نیاز را هم بیخبر باشند، مردم خصوصا سالخورده‌ها وقتی که سرجم میشوند این بیماری سرایت کننده است و حدیث‌های پیامبر علیه السلام است که از بیماری سرایت کننده در حذر باشید و دور باشید. صبح امروز در باغ غلبه صدای طبل و دایره از فرارسی فصل بهار و نوروز خجستپای درک داده خوشنودی ساکنان شهر را باز هم دوچند گردانید. رقص و بازی ایدانه و افروختن گلخن نشان از شکوه و جلال نوروز بوده همگان را به هم آورد. بعد افروختن گلخن همه گرد آمدند و با زیر نوای طبل و دایره رقص و شادی نمودند. در تنتنه‌های نوروز ساکنان 4 ناحیه شهر دوشنبه، ناحیه اسماعیل سامانی، سینا، شاه منصور و فردوسی اشتراک نمودند. بعد برگزاری چورابینی‌های فرهنگی که در باغ غلبه خاطرمان گذشت، ملکه بهار امساله با فویتون‌ها انیخترش عرابه‌های چهارچرخه سمندکش سوار شده در کوچه و خیابان‌ها چرخ زدند و فرارسی جشن نوروز را به مردم خبر دادند. با زنده شدن طبیعت در بهاران نوروز یا سال نو خورشیدی فرا میرسد. نوروز خجستپای 10 سال پیش 19 مارس سال 2000 مردم همه سرسام سرگردان نمیدونن چیکار کنن. این حال تاجیک در аэропорт внуково. باید بار دیگه میگم امروز چسل 21 مارس 2020 این حال مردم در аэропорт внуково. من چه مردم نجا خوانم رفتم با غریبی ها دل افکار شدم، محتاج در خانه پولدار شدم، دور از وطن و مادر غمخوار شدم، ارکی و چه بودم و خار شدم. این حال همه ما غریبا aeroport внуково در قرار داریم. دویم سوتکه که شبانه روزی اینم خیلی خوابیم همه آنان ما اینم دستگیری محکم بگذار گدا باشم در خاک وطن باشم.